به نام خدا، عیسی قربانی هستم با یکی دیگه از مجموعه‌های آموزشی از کانال بیتیو جرماتیک در خدمت شما هستم. در این قسمت می‌خوایم یک روش ساده رو آموزش بدیم برای محاسبه حجم بین یک سطح با یک سطح دیگه با تراز مشخص. خب اینجا ما یه سطحی رو داریم که طبق برداشتامون زده شده و ویرایش شده. حالا میخوایم ما ببینیم این سطح ما تا تراز مثلا 220 چقدر حجم خاکبرداری یا خاکریزی داره. برای این کار کلا برای محاسبه حجم ما حداقل به 2 تا سطح نیاز داریم. یک سطح ما که هست طبق برداشت ما زده شده، سطح دوم رو ما باید خودمون ایجاد کنیم. میایم از این قسمت یک سطح ایجاد میکنم، روی سورفیس رو میزنم، اسمش رو مثلا میذارم L220. هر اسم دلخواهی که میخوایم بذاریم، استایلش رو مشخص میکنم، اوکی میزنم. خب حالا اینجا میبینید در فول اسپیس در قسمت سورفیس سطح ما ایجاد شده L220 منتها دیتای توش نیست. برای اینکه ما تراز 220 رو به این سطح معرفی کنیم، سلکت رو میزنم که سطح ما به حالت انتخاب در بیاد. منوهای مربوط به سطح این بالا نمایش داده میشه. بعد میایم اینجا از قسمت مودیفای منوی ادیت سورفیس رو میزنیم و اینجا گزینه اد پوینت رو میزنیم. در اینجا ما باید 4 گوشه، حالا یا 3 گوشه مهم نیست، 4 گوشه بهتره که این سطحمون رو انتخاب کنیم طوری که سطح اولیه ما در داخل این کار قرار بگیره. مثلا من میام یه نقطه رو اینجا انتخاب میکنم، نرم افزار اینجا ارتفاع این نقطه رو از ما میخواد. ما چون میخوام تراز 220 رو معرفی کنیم، برای همه نقاط الیویشن رو 220 انتخاب میکنیم. خب نقطه اول رو زدم، میایم نقطه دوم رو همینطور میزنیم. خب نقطه دوم رو من این گوشه در نظر میگیرم، دوباره الیویشن رو همون 220 میزنم. در واقع ما با این کار 4 گوشه این سطح رو انتخاب میکنیم و ارتفاع 220 رو میزنیم. یک سطح فلت و مسطحی با تراز 220 به صورت دستی تولید میکنیم. اینطور رو میزنیم. الان این 2 تا سطح رو من انتخاب میکنم در حالت آبجکت ویور نگاه بکنید. کاملا مشخصه که ما کار میخوایم انجام بدیم. ما یک تراز 220 مشخص کردیم، میخوایم ببینیم چقدر از سطح ما بالاتر از اون تراز قرار داره و چقدر از سطح ما پایین تر از این سطح قرار داره تا حجم بین این 2 تا رو حساب کنیم. خب حالا یکی از سطوح رو انتخاب میکنم. بازمانی‌های مربوط به سطوح که باز شد، اینجا از قسمت آنالایز گزینه والیوم داشبورد رو میزنیم. در اینجا از قسمت بالا این آیکون که همون کلیک والیوم سورفیس هست رو میزنم. پنجره کلیک سورفیس باز میشه. اینجا یه اسم دلخواهی بهش میدم، اسمش رو میذارم مثلا 220. اینجا استایلش رو نون میذارم که اصلا نشون نده، چون معمولا یعنی همیشه میفته روی سطح قبلیمون، یعنی 2 تا سطح روی هم میفتن. در این قسمت بیس سورفیس همون سطح مبنای ماست، سطح اولیه ماست و این قسمت هم سطح مقایسه ماست. من سطح مبنام رو همون سطحی که برداشت کرده بودیم انتخاب میکنم و سطح مقایسه رو L220 که بعدا ساختیم انتخاب میکنم. فاکتور همون یک هست، یعنی ضریبی بهش نمیدیم، ضریب اغراق در خاکبرداری یا خاکریزی. اوکی میکنم. میبینیم که اینجا سطح ما ساخته شده. در این قسمت هم اگه نگاه کنیم در فول اسپیس مجموعه سورفیس جلو 220 اضافه شده به لیست سورفیس ها. آیکونش رو اگه دقت کنید فرق میکنه. آیکونش از نوع تیم والیوم سورفیس هست، سطح های دیگه تیم سورفیس هستن. این تیم والیوم سورفیس نشون میده که این نوعی از سطح هست که حجم بین 2 تا سطح رو نشون میده. حالا در این قسمت اگه اسکرول رو بکشیم سمت راست، مقدار خاک برداری
در قسمت پات نشون داده شده و مقدار کارتریزم در قسمت فیل نشون داده شده. اینجا هم به صورت گرافیکی به ما نشون میده. این عدد به ما نشون میده که برای اینکه ما از سطح مبنا برسیم به سطح مقایسه باید حدود 40,722 متر مکعب خاک برداری کنیم و اگه بخوایم از سطح اولیه‌مون که برداشت شده به سطح مقایسه برسیم که همون تقریباً 220 بود، باید حدود 21,203 متر مکعب خاکریزی کنیم تا به اون سطح برسیم. یه راه دیگه هم که هست، میتونیم اینجا راست کلیک کنیم روی اسم سورفیسمون، گزینه اول سورفیس پراپرتیز رو میزنیم، در قسمت استاتیستیکس یعنی اطلاعات آماری سطح زیر مجموعه والیوم رو باز میکنیم. اینجا همه اطلاعات رو اینجا دوباره نوشته، چون کات فاکتور و فیل فاکتور ما هم یک هست. کاتوفیل اجاستد و کاتوفیل آن اجاستد با هم برابرند. میتونیم این رو اینجا کپی کنیم و برگردیم از قسمتی که دلتون خواست پیست کنیم. اما اطلاعات همشون اینجا میاد. اطلاعات مورد نیاز رو میتونیم نگه داریم و اطلاعاتی که نیاز نیست رو پاک کنیم.